سال 57 که انقلاب شد من عکاس تلویزیون بودم و ما هم چیزایی ندیده بودیم، همه چی تظاهرات، انقلاب، سر صدا، همه چی برامون خیلی تازه بود. من یه بچه کوچیکم داشتم اون موقع و خب یه مقداری خانواده نمیذاشتن ما بریم جاهای خطرناک، ولی کم کم دیدم من نمیتونم دیگه بمونم و دیگه شروع کردم و رفتم تو خیابونا و دوربینم برداشتم و رفتم که یه جان باز گفتم که من تو مقدمه همون کتابم که یه دفعه تو اون عاشورا تاسوعای معروف بچه‌مو بغل کردم و رفتم که تا شبم با همون عکاسی میکردم. به هر حال اتفاق هم بسیار مهیج بود، هم بسیار بزرگ بود و هم خیلی تازه بود، چه از نظر مسائل عکاسی که برای ما واقعا خیلی چیز تازه‌ای بود و امکان کار عکاسی و چه از نظر اتفاقی که خب داشت میافتاد. بنابراین من خیلی مایل بودم و دلم می‌خواست که عکاسی بکنم و سعی می‌کردم تا حد ممکن خودم رو به جاهایی که خبری هست برسونم. البته اون موقع خب موبایل که نبود، اینترنت و فیسبوک و اینستاگرام و این حرفا که نبود و ما از طریق شایعه و همین اخبار دهن به دهن و همینجوری متوجه شدیم، چون رادیو تلویزیون هم که چند ماه اعتصاب بود، روزنامه که یک مدتی در نمی آمد و ما از طریق همینجوری که از هم خبر می گرفتیم متوجه اتفاقات می شدیم و من تا حد ممکن سعی می کردم برم و باشم و عکاسی کنم. تا اواخر 58 از اتفاقات عکاسی کردم، ولی به تدریج عکاسی تو خیابون سخت شد، دیگه نمیشد. چند بار بهم حمله کردن و نمیتونستم عکاسی کنم که من در واقع کم کم عکاسی تو خیابون رو گذاشتم کنار و آمدم متمرکز شدم روی چهره ها، یعنی کار تو فضای سرپوشیده. کتابی که الان منتشر شده در واقع مال از تقریبا آبان 57 تا رأی به جمهوری اسلامی، یعنی فروردین 58. وقایع سال 58 توش نیست، ولی امیدوارم جلد دومش رو با عکسای از رأی به جمهوری اسلامی تا اواخر 58، یعنی شامل گرفتن سفارت امریکا و نمیدونم تظاهرات مختلفی که بود و والا همه اینا بتونم چاپ کنم. منتها من اون موقع این عکس‌ها رو در واقع نخواستم چاپ کنم. البته چرا اون موقع توی مجله سروش که مال تلویزیون بود یه تعدادیش چاپ شد، من جمله عکس پورتری آقای طالقانی رو جلد چاپ شد و چند تا از عکس‌ها چاپ شد و اما دیگه من جمع جور کردم و شاید هم باید بگم مثلا یادم رفت. تا سال 86 که حالا به دلایل یادم افتاد و فکر کردم که خب شاید زمانشه که این عکس‌ها چاپ بشه و سال 86 که ما کتاب رو آماده کردیم با انتشارات نظر و فرستادیم ارشاد، به ما جواب ندادن و چندین بار نمونه فرستادیم و هی گفتن گم کردیم و بعد 30 تا از عکساشو گفتن حذف کنین و که من گفتم نه حذف نمی‌کنم، برای اینکه این چیزی بوده، یه اتفاق تاریخی که تو مملکت افتاده، هم از این عکس‌ها گرفتن، دلیلی نداره که من اینا رو سانسور کنم و بالاخره زیر بار نرفتم و مجوز کتاب رو دادن بالاخره و خوشبختانه بدون هیچ گونه حذفی. و دیگه منم سریع وایسادم چون کتاب انقدر کار کرده بودیم که تقریبا آماده بود دیگه.
خودم وایسادم 17 روز تو چاپخونه و کتابو چاپ کردیم و فرستادیم صحافی و آبان، اوایل آبان فکر میکنم اواسط آبان پخش شد که خوشبختانه خیلی استقبال عجیبی بود که مثلا انتظار نداشتم، نمیدونم هنوزم نمیدونم واقعا چرا. و کتاب تقریبا تموم شده الان که 3 ماه پخش شده، چقدر وقته تقریبا تموم شده و امیدوارم بتونیم چاپ بعدیشو بکنیم.